ما خود را با رحمت پروردگار شستشو بدیم. جوان من، خود را مصروف پابجی نکن، خود را مصروف لدو نکن، خود را مصروف قلیون نکن، خود را مصروف بازی ها نکن. بهترین بازی این است که در میدان رسالت و در میدان دعوت دین الله سبقت بگیرید. اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم کل مسابقهشون، قرآن خودش میگه، کل مسابقه اصحاب پیامبر به سوی خیرات بود، به سوی کارهای نیک بود. و یکی دیگر مسابقه میدانن که چه کار بکنیم. اول کاری که میکنیم ما از پدر و مادر خود دعا طلب بکنیم. علما میگن دعای پدر و مادر در حق فرزندش مثل دعای نبی در حق امت است. یک بار بگوین الله اکبر. قسمی که دعای نبی رد نمیشه، دعای پدر و مادر رد نمیشه. دعای پدر جان و مادر جان را بگیر که پدر جان، مادر جان به من دعا کن که من دعوتگر دین شوم، سبب عزت تو در دنیا و در آخرت شوم. فقط بدرقه راه خود دعای پدر و مادر. پیش هر عالم و دوست خدا که رفتی بگو در حق من دعا بکن. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم بعضت عمر میگفت عمر جان از دعایت مرا فراموش نکن. رسول خدا با عمر میگفت عمر جان از دعایت برادرت را که محمد است صلی الله علیه و سلم فراموش نکن. پس دعا طلب کن از هر بزرگه و دعوت دین الله را پیش ببر که رحمتش خیلی وسیع هست. بعضی عزیزانی که مشکل دارن، من هم مریض هستم، بسیار عزیزانی هستن که مریض هستن، گاهی وقت ناامید میشن، گاهی وقت خیلی ناامید میشن که زندگی در کام ما تلخ است. ایره بدانی که هر درد حکمت دارد، هر درد رحمت از رحمتهای پروردگار عالم است. تو زیاد عزیز هستی به نزد پروردگار عالم یا حضرت یونس؟ حضرت یونس پیامبر خداست، داخل شکم ماهی 40 شبانه روز یا 9 شبانه روز یا 7 شبانه روز چه تکلیف هایی را که نکشید. انبیا، حضرت ایوب چندین سال به سختترین مرض گرفتار بود و سختی کشید. خود نبی ما صلی الله علیه و سلم، حضرت عایشه رضی الله عنها می فرماید در آخرین لحظات زندگی که از این دنیا می رفت تب کرده بود. اینقدر تب شدید بود که یک کاسه آب پیشش برده مانده، یک دستمال را تر میکرد، او را به سر خود می انداخت. چند دقیقه تیر نمیشد دستمال خشک میشد، باز تر میکرد به سر خود میماند، باز دستمال خشک میشد. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه می فرماید من داخل شدم، همین که دست خود را به پیشانی محبوب خود رسول الله صلی الله علیه و سلم گذاشتم، پیشانی محبوب ما داغ بود. گفتم یا رسول الله 2 برابر ما تب کردین شما؟ گفت بله، ولی اجر من 2 برابر است. پس چقدر درد و رنج و تکلیف و فقر و بیچارگی که آزار داد. بدانی که چند جز رحمت را خدا پیش خود ذخیره کرده؟ 99 جز. یا الله، همیشه بگو یا الله، همون 99 جزه که به نزد تو هست من آخرت میخواهم. یک نفر پسته، یک نفر بی قیمته، 10 مرتبه صدا کنی ای فلانی ای فلانی ای فلانی ای فلانی، بعد از 10 مرتبه میگه چی میگی؟ تو که قدر میگه الله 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 و جوابت نمیگه؟ وقتی تو میگه الله جوابت نمیگه؟ وقتی قطرات اشکت سر مریضی بچیت میرزه نمیبینه او؟ وقتی که در جیبت پول نداری، نان بچیت نداره، دخترت شکمش گرسنه است، همسرت لباس نداره، او نمیبینه؟ میبینه، ولی دوست داره پاکت بکنه. او درد و رنج در دنیا میآورد تا در آخرت تو عزیز شوی. گفتم یک کسی به ارزشه که چند مرتبه صدایش بکنی رو دور میگه چی میگی؟ تو خب بار بار او را الله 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 الله، این چی نام شیرین است، بار بار به زبان خود جاری بساز. انشاءالله انشاءالله الله جل مجدود تو را مستغرق رحمت میگردانه. یک مرد در بنی اسرائیل، حدیث بخاری است، 3478 رقم حدیث است.
خدا از مال دنیا خیلی برش داده بود. حدیث بخاری است. ای از مال از نعمتهای پروردگار میگرفت، معصیت میکرد، هیچ ذره گناه نبود مگر یک بار او را زده بود. بعد از اینکه در آخرین رمق زندگی آمد که قرار است از این دنیا میرفت، فرزندای خود جمع کرد. برای فرزندایش گفت فرزندانم، من با شما چطور یک پدر بودم؟ فرزندان گفتند پدر جان تو بهترین پدر بودی. و فرزندانم، من با شما بهترین پدر بودم اما به الله بهترین بنده نبودم. بسیاری ها هستن در بچه خود موتر میخرن، لباس میخرن، موبایل میخرن، خانه برش درست میکنن، ناز میتن، در آغوششان میگیرن، ولی خودشان از آغوش رحمت خدا فرار میکنن. قسمی که من و تو بچه خود را دوست داریم، 100 برابر من و تو الله من و تو را دوست داره. یک بار بگو الله اکبر. 100 برابر من و تو الله من و تو را دوست داره. گفت فرزندایم، من خب به شما بهترین پدر بودم اما به الله بهترین بنده نبودم. یک وصیت دارم به شما، بفرمایید. گفت فرزندان، وقت من مردم، بعد از مرگ من فاذا مت فاحرقونی، وقتی که من مردم مرا آتش بزنیم، خوب آتش بزنیم تا خاکستر شوم. بعد از اینکه خاکستر مرا بگیریم، روزی که بسیار باد و شمال تون بود، ببرین تمام خاکستر مرا به باد بتین که باد ببره، که ما بسیار نافرمانی کردیم خدا مرا پیدا نکنه، خدا مرا به عذاب خود نگیره. بعد از اینکه وفات کرد، فرزندایش رفتن جسد پدر را گرفتن، طبق وصیتش آتش زدن، خاکسترش کردن، به باد دادن. حدیث بخاری داستان و قصه نیست، 3478 حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است. بعدش وقتی که به باد دادن، الله جمعش کرد. ففروا الی الله. الله میگه فقط یک راه فرار است، او آغوش من. فاین المفر؟ ای بشریت کجا فرار میکنین؟ از ید قبضه پروردگار هیچ کس نمیتونه جای فرار بکنه، فقط به سوی پروردگار باید فرار بکنی. الله جمعش کرد، برش گفت بندیم چه این کار کردی؟ گفت خدایا از ترس تو، از ترس تو. گفت ترس من؟ برای پروردگار از ترس تو. دیگه چی باعث میشد که من خدا آتش بزنم؟ و بچه ها بگوی مرا آتش بزنن خاکستر شوم؟ ترس تو که مرا پروردگار رو تو پیدا نکنی. الله گفت تو از من میترسی؟ گفت بسیار. گفت برو به جنت. فتلقاه برحمته. در آخر حدیث میگه الله با رحمت با اون بنده ملاقات کرد. گفت برو بندم به طرف جنت. شاعر اگر عمری گناه کردی، مشو نومید از رحمت، تو توبه نامه را بنویس که امضا کردنش با من. اگر کل عمر گناه کردی، از رحمت من ناامید نشو، تو فقط توبه نامه را بنویس، من امضایش میکنم. عزیز من امضایش میکنم. یک روز به محضر حضرت رسول صلی الله علیه و سلم، محمد عمر سربازی در تبیین الفرقان تفسیرشی داستان رو میاره. از امام احمد در کتاب زهد این را نقل میکنه که یک روز جبریل امین آمد به محضر رسول الله صلی الله علیه و سلم. پیامبر در مجلس تشریف داشتن، همه اصحاب نشسته بودن، پیامبر صحبت میکرد. یک مرد در همون گوشه فریاد میزد، گریه میکرد. ای که پیامبر دعوت میداد گریه میکرد. جبریل امین آمد به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت رحمت از دیگر، از رحمت الله ناامید مباش.
جبریل امین به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت یا رسول الله این به خاطر چی گریه میکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود از ترس الله. گفت یا رسول الله اندازه و قدر این اشکایی که از چشم ازی جاری میشه میدانی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود نه خیر. گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر یک قطره آب دیده از این بگیرم ببرم به طرف جهنم، به سر جهنم بیاندازم، همه جهنم را خاموش میکند، همه جهنم را خاموش میکند. یک قطره اشک بنده الله این اندازه ارزش دارد که از ترس الله، چون رحمت است دیگه،